بازیگر باید سرشار از اشتیاق بازیگری باشه و اگر چنین بود تماشاگر رو هم به تماشا کردن دعوت میکنه و همون اشتیاق رو به تماشاگر میده. اشتیاق تماشا کردن، اشتیاق رفتن به تئاتر، اشتیاق حضور در میان یه جمع که دارن یه اثری رو مشاهده میکنن. این اشتیاق اگر که جدی، صادقانه و عمیق باشه در وجود اون بازیگر هست. کارگردان باید به این اشتیاق احترام بگذاره، مراقب باشه، مواظب باشه که این همه حساسیت مثبت در وجود این آدم تبدیل به یأس، ناامیدی و شکست نشه. این یه سرمایه است. اگر بازیگر خوبیه و اگر دیگران رو به وجد میاره با بازی خودش، کاری نداریم که کمدی بازی میکنه یا تراژدی، همه اینها پر از وجد بازیشون. غمگین ترین آثار نمایشی چون تئاتره، چون بازیه، تماشاگر رو به وجد میاره. یکی از مهمترین مسئولیت‌های کارگردان، نه اینکه به زور، ولی با نحوه برخوردش با متن نمایشی و قرائت متن نمایشی و پیشنهاد، اگر پیشنهاد زود همون اول بده که من نمیدم، حالا میگم خدمتتون، باید بدونه که اون بازیگر رو باید مراقب باشه و یکی از معیارهای مراقبتش چگونگی انتقال محتوای نمایشنامه به اون بازیگره. محتوای نمایشنامه پس از قرائت کارگردانی که من هستم چی کار میخوام با این نمایش بکنم، توی بازیگر در اون کاری که میخوام بکنم چه نقشی خواهی داشت. هیچ بازیگری حق نداره یه نقشی رو که قراره توی نمایشنامه بازی کنه وقتی نمایشنامه به دستش رسید فقط بره سراغ نقش خودش، فقط نقش خودش رو زیرش خط قرمز بکشه. نمایشنامه رو باید بازی کرد، نه نقش خودت رو. کل نمایشنامه رو باید درک بکنی، کل شخصیت‌های موجود در نمایشنامه رو باید شناسایی بکنی. محرک‌های این تراژدی یا این کمدی چیست؟ موقعیتش چیست؟ سرزمینش کجاست؟ چرا کارگردان این کار رو انتخاب کرده؟ همه اینا رو که فهمیدی اون وقت باید نمایشنامه رو درک بکنی، ولی نه نقش رو. به همین دلیل اگر قراره 4 ماه یه نمایش رو تمرین بکنم، 2 ماه اول هیچ نقشی رو به کسی اعلام نمی کنم. میگم شما بازیگران این نمایشید، نقشاتون رو 2 ماه دیگه اعلام میکنم. من یه نقش ثابت رو به یه بازیگر نمیدم که هر روز که میاد سر تمرین همون نقش رو تمرین بکنه. همه بازیگرها همه نقش‌ها رو بازی میکنن، حتی زنها نقش‌های مردها رو و مردها نقش‌های زنها رو. همه باید این نمایشنامه تو مشتشون باشه، تو جیبشون باشه، تو دلشون باشه. وقتی که به این نمایشنامه مسلط شدند، بدون پرداختن به تحلیل نمایش و تحلیل شخصیت‌ها، چون من تحلیل شخصیت‌ها رو بعد از 2 ماه وقتی که نقش‌ها تقسیم شدن و هر بازیگری با نقش خودش آشنا شد تحلیل نمی‌کنم، ولی توضیح میدم، توصیفات جامعه شناسانه بیشتر میدم که این نمایشنامه در چه فضایی خلق شده، نوشته شده و چرا نوشته شده و این شخصیت‌ها ریشه هاشون در کجای اون جامعه هست یا بوده. ولی تحلیل روانشناسی، چون موافق با تحلیل روانشناسی نیستم و نمیخوام نه خودم رو نه بازیگران رو زندانی یه مش تحلیل روانشناسی بکنم که به هیچ دردی نمیخورند، ترجیح میدم تحلیل
خود نمایشنامه رو بکنم، خود محرک‌های درون نمایشنامه رو کشف کنم، قله های اصلی اون نمایش رو که میخوام روش تأکید بورزم انتخاب بکنم. من که بچه‌م بیاد از اینجا رفتم. اوه کجا میخوای بری؟ چجوری میخوای بچه‌تو بزرگ کنی؟ بی خودی برم در نیاریم. صبر کنیم ببینیم چی. دو روز اومدم اینجا واسه یه لقمه نون اینم برزم. ببین جملت درست، اون کنایه‌ای که میخوای بزنی با این جمله در نمیاد. تا دست میاد ببره این شمشیر رو از نیام در بیاره 10 دقیقه طول میکشه. من دارم واقعیت داره. اگر که نوع ژاپن رو ببینید، هر کدوم این ژست ها و رفتارها باید به زیباترین شکل دیده بشند و ما لهشون میکنیم. خیلی ریزتر قدم بردار، به قدتو ببر بالا، هی گرایشت اینه که زانواتو خم کنی، کمرتو خم کنی، حرکت عرضی داشته باشد. برای من انتخاب بازیگر یه مرحله خیلی رازآلودیه، به خصوص وقتی که بناست با بازیگران ناآشنا. کاری ندارم که تجربه طولانی از گذشته دارن یا ندارن، برای من مهم اون شخصه، اون آدمی که باش مواجه میشم. یادمه وقتی که میخواستم ورکشاپ خودم رو بعد از اینکه تمرینات خاطرات و کابوس ها رو 7 سال پیش متوقف کردم، چون رضایت نداشتم از بازیگران دعوت شده که اکثرشون بازیگران با تجربه بودن. ترجیح دادم با بازیگران 0 کیلومتر این اصطلاح رو از اون زمان یاد گرفتم. شروع کنم از بین اونها یه دی رو انتخاب بکنم. وقتی که داشتم آزمون میگرفتم، یه بازیگر جوان مرد آمد روبروی من واساد و گفتش که اجازه دارم من نقشم رو سرم رو بذارم زمین، پامو هوا کنم و بازی کنم. گفتم بکن و این کارو کرد. من کاری نداشتم به این پیشنهادش و نتیجه حاصل از اون اجرا در ارتباطش با متنی که داشت بازی میکرد. برای من مهم یه نوع جنونی بود که خیلی زیبا بود در این جوون. اینکه خیلی با جسارت بیاد روبروی من بیسته بگه که من میخوام سرمو بذارم رو زمین، پامو هوا بکنم، برای من کافی بود که بگم این یه چیزی داره، این یه کسی میشه. وقتی که خواستم بلافاصله بعد از پایان اون دوره 2 ساله خواستم با همون بازیگرها یرمای لورکا رو بیارم و وقتی که پای لورکا برای من در میانه، به خصوص بعد از عروسی خون که خاطره خیلی زنده و فوق‌العاده ازش داشتم، تقسیم نقش‌ها و دادن نقش‌ها خیلی مهم بود. بازیگرها همشون زن بودن جز فقط شوهر یرما. من بدون هیچ تردیدی، بدون هیچ تزلزلی اون جوون رو، همونی که سرشو گذاشته بود رو زمین، برای نقش خوان شوهر یرما انتخاب کردم. برای من خوان یه آدم غیر عادی بود، اون جوونی هم که انتخاب کردم غیر عادی بود. اون جنونی که من میخواستم خوان داشته باشه این داشت. وقتی به این جمعی نزدیک میشم همشون ساکت میشن. جای گوشتم تو آقل، جای زن تو خونه. همیشه خدا رو بهت گفتم تو زیاد از خونه میری بیرون. من زیادی کار میکنم،
هر سالم که میگذره دارم پیرتر و شکسته تر میشم. با فکر به این مسائل بود که تو همون کتابی که دارم کار میکنم یه مطلبی نوشتم که من چه جوری با یه بازیگر تازه کار مواجه میشم و چه چیزی باعث میشه که من اونو انتخاب بکنم. اگر جوانی به عنوان بازیگر به من مراجعه کنند، بیش و پیش از هر چیز میخواهم ببینم با دستهایش چه کار میکند، با بدنش چه میکند، عرض صحنه را چگونه طی میکند، چگونه از عمق صحنه خیره به تماشاگر به جلو می آید و بالاخره چگونه بر بدنش مسلط است، چقدر زندگی درون او هست، چه میزان خلاقیت و فانتزی دارد و نگاهش به جامعه خود و جهان اطرافش از چه وسعتی برخوردار است. چون میدانم که وقتی به صحنه می رود به همه این ویژگی ها نیاز دارد، از همه آنها بهره می گیرد. بازیگر موجودی است برخوردار از بدنی ورزیده و ماهر به تمام معنا، سالم، متعادل، حساس، متمرکز و قادر به کنترل انرژی خود. نفوذ و قدرت نگاه و نظارت او بر زندگی روزمره چنان است که به طور دائم از آن مواد اولیه ذخیره می کند. این چکیده ذهن منه در قبال بازیگری که باش مواجه میشم و میخوام انتخاب کنم.